شعر زیاد نوشیده و بسیار گریستم، اما خوبم و با خود میگویم کاش بوسیده بودمش، کاش مجالی دوباره می بود، اما افسوس سفر مکرر بود و خاطر مکدر. در حیرتم با آن قلب سخی، تنها داراییت عشق را به من بخشیدی. پس چگونه بی من؟ با کدام پرنده غریب، به هوای کدام فصل نیامده از میان شاخسار نارون برکشیدی؟ اینک گلهای باغ یادت را در ذهنم گردافشانی می کنند و میدانم یک روز 1000 باره باز می آیی، با همان سلام سرد برف‌آلود. آن دم دگر حرفهایم نه، اما رنگ صدایم تمام شد.